پاسدار محسن رضایی سرکرده سابق سپاه پاسداران رژیم طی مصاحبه‌ای در تلویزیون رژیم به الگوبرداری از ساواک شاه برای شکنجه و سرکوبی مجاهدین از همان اول انقلاب ضد سلطنتی اعتراف کرد و گفت اول انقلاب که خب کشور به هم پاشید دیگه، لذا بعد کشور خیلی به هم پاشیده بود. تو اون شرایط من احساس کردم که باید از فعالیت سیاسی کنار بکشم و بیام وارد سپاه بشم. تمام سیستم هایی که یاد گرفته بودیم قبل از انقلاب در برخورد با ساواک و در و روی ما عمل شده بود، ما هم این بار اونا را علیه ضد انقلاب فعال کردیم. مثلا شنود رو انداختیم، تقیم مراقبت رو انداختیم. وقتی تجاری ساواک همچین اسکی داد بعدم نبوده، دانشگاه اجباری بوده برای کسایی که میخواستن برای شکنجه ها و تقیم مراقبت ها، درگیری ها، زده خورده ها. در حقیقت ما شکنجه های جگاه استفاده نکردیم، اما بله، اما در درگیری هایی که ما با ساواک داشتیم و کارهای پنهان و مخفی کاری رو که تمرین کرده بودیم خیلی به ما کمک کرد، به طوری که وقتی مناظرین دست به اسلحه بردن ما کاملا آماده بودیم. سرکرده سابق سپاه پاسداران افسود سازمان اطلاعاتی که به وجود اومد، البته خب خیلی کار شجاعانه میخواست، چون اون موقع هنوز نفرت از ساواک و نفرت از این کارا تو ذهن مردم ما و جوانهای ما بود. یادم هست اون موقعی که ما سازمان اطلاعاتی سپاه رو انداختیم، تو خود سپاه میگفتن برادر محسن اومده آنتن رو پاک کرده. منظورشون از آنتن همون کارهای ساواک و کارهای مخفی کاری بوده. خب این سازمان اطلاعاتی درست شد و همه شبکه‌های لازم رو ما مستقر کردیم.